سلام بچه‌ها، خیلی خوش اومدید به کانال ایزی گیم تیوی. بچه‌ها تو این آموزش میخوام بهتون یه سری افکتایی که رو متنا میذارن و تو ادیت ها انجام میدن اینو بهتون نشون بدم. من افکت ها رو فقط گذاشتم، شماها نگاه کنید. اون افکتی رو که من اسمش رو نوشتم شما فقط سرچ بزنید توی افکت های آفتر افکت و اینو بندازید روی متنتون. بچه‌ها توجه داشته باشید، من پایین دیسکریپشن همه ویدیوام لینک خرید دوره ادیت گیمینگ با آفتر افکت رو گذاشتم. میتونید لینک رو بازش کنید و دوره آفتر افکت رو خریداری کنید و اونایی که میخوان حالا سریعتر ادیت با آفتر افکت رو یاد بگیرن و به صورت اصولی یاد بگیرن حتما دوره رو تهیه کنن تا سریعتر آفتر افکت رو یاد بگیرن و بتونن ادیت های گیمینگشون رو شروع کنن و کسب درآمد پیدا کنن. بچه‌ها اگه هنوز کانال ما رو سابسکرایب نکردید کانال سابسکرایب کنید تا از ویدیوهای بعدی جا نمونید. خب بریم سراغ آموزش.